سلام بچه ها، روزتون بخیر. هوا داره سرد میشه و هممون در حال دوختن بارونی و پالتو و لباسهای آستردار هستیم. یکی از دغدغه‌های بچه ها قلفتی کردن آستر تو قسمت چاک پشت پالتو یا بارونیه. امروز میخوایم چاک پشت پالتو رو با هم دیگه آسترش رو قلفتی کنیم. چند تا نکته کوچولو داره که اونا رو اگر رعایت بکنید میتونید به راحت ترین شکل و تمیزترین شکل ممکن چاک پشت پالتو یا بارونیتون رو آسترش رو قلفتی کنید. بریم با هم دیگه کارو شروع کنیم. بچه‌ها ببینید وقتی که میخوام آستری بدم قسمت چاک لباسمو کلا توی پالتوها، همه قسمت های لباس رو ما هم اندازه آستری میبریم. ببینید الان هم قد بریدم با آستری فقط قسمت آستینه که آستری رو 2 سانت کوتاه‌تر. پس کاری که میکنم بچه‌ها ببینید چاک رو به یه سمت خوابوندم. هر سمتی که چاک روی یه کار رو خوابوندین آستر رو برعکس میخوابونید. خب و بعد اومدم پایین کارم رو هر چقدر که قرار بود برگرده تا زدم اتو زدم. اون سمتی که قرار زیر روی یه کار از بیرون قرار میگیره رو که یعنی چاک به سمتش خوابیده رو فارسی بر میکنم. باز یه بار دیگه اینجا فارسی بر رو میگم، با اینکه چند بار تا الان گفتم میگم که بچه‌ها دقیق بدونید. ببینید وقتی که شما مقداری که چاک برای زاپاسش رو داشتید و مقداری که پایین کار برای زاپاس میذارین یکی باشه، وقتی که اتو کنید اینجا یه مربعی داد میشه. اینو باز میکنید، مربع رو ببینید، میبینید؟ خب 3 گوش تشکیل میدم. این 3 گوشه رو به هر یک سمت بخوابونید، فرقی نمیکنه. الان من به این سمت خوابوندم. خب وقتی به این سمت خوابوندین برین این قسمت در کنار این 3 گوشه دوخت بزنید، میشه فارسی بر. فقط یادتون باشه که 1 سانت آخرش رو میبینی در کنار این 3 گوشه 1 سانت آخر قبل از اینکه برسه رو ندوزید. من اینو دوختم، 1 سانت مونده بود انتهای کار، دیگه ندوختم. اضافه‌ش هم ببینی میزنم، مخصوصا چون کار ضخیمه. خب ببینی قشنگ میبینید یه اتو که بخوره کاملا این قسمت 3 گوش در اومده. 1 سانت انتهای کار رو همونطور که میبینید ندوختم. بعد از اینکه این قسمت پایین کار رو بچه‌ها فارسی بر کردم و سمت راستم هم اتو زدم، میرم کارم رو میخوابونم و آستر رو میارم میذارم روش. خب پشت آستر رو میذارم به پشت کارم. ببینید به این حاله. الان اینجا روی آستر منه، پشتش رو گذاشتم به پشت کارم. فقط نگاه کنید وقتی که میخواین آستر رو فیکس کنید روی کار، محل شروع چاک رو تو آستری میارم میذارم به محل شروع چاک تو کار اصلی. حالا باید فیکسش کنم. قبل از اینکه میخوام فیکسش کنم با انگشتم 2 میل آستری رو هل میدم به سمت بالا، بعد فیکسش میکنم. همین 2 میلی که شما دارین آستری رو به سمت بالا هل میدین کمک میکنه که آستر باعث کشیدگی ابتدای چاک نشه، یعنی از روی یک کارتون کشیدگی درش ایجاد نشه و خیلی کارتون تمیز و عالی بشه. خب بچه‌ها من الان آستری رو فیکس کردم. اولین کاری که باید انجام بدم اون سمتی که روی یک کارم فارسی بر نشده باید بیام لبه آستری رو به لبه کارم وصل بکنم. پایین کارم رو بچه‌ها اتو زدم و زاپاسش رو برگردوندم. ببینید زاپاسش رو برگردوندم. لبه آستری رو میارم میذارم به لبه کار اصلی و اینجا فیکس میکنم، میدوزمش، از داخل میبرم و میدوزم. خب بچه‌ها من لبه آستری رو به لبه کار اصلیم دوختم. خب و ببینین وقتی که من میخواستم کار رو برش بزنم، کار اصلیم با آستریم هم اندازه بود، اما کار اصلیم الان 2 سانت 3 سانت تا شده اومده بالا. پس در نتیجه طبیعیه اگر آستر من ببینید اضافه بیاد نسبت به کار اصلی. همینطور که ببینید الان نگه میدارم آستری نسبت به کار اصلیم اضافه تره. اما این علت داره گذاشتن آستری اینقدر اضافه تر بچه ها، علت داره، بی علت نیست. برای اینکه وقتی کارمون رفت خوشرویی این آستر اضافه به ما کمک میکنه که کارمون نکشه. هر چقدر که آسترمون اضافه داره ببینید همین انتهای کار من به صورت پیلی آستر رو میخوابونم رو کار اصلی. ببینیم الان نگاه کنین اینجا آستر دوخته شده و چون کار اصلی برگشته بالا آستر اضافه داره، طبیعیه. وقتی میخوام درز داخلی رو بدوزم از بالا هم فیکس دیگه. هر چقدر که آستر من نسبت به رویه من اضافه هست ببینین به این حالت میکشم میارمش روی قسمت پایین کارم، روی کار اصلی و به صورت پیلی روی کار میدوزمش. خیلی راحت این کار رو انجام میدم. برای دوختشم بچه ها ببینید از این سمت وارد میشم، پایین
پایین کارم رو اتو زدم. پایین کار اصلیم رو میدونم کجاست. اول اونجا رو با سنجاق فیکسش میکنم. یه سنجاق میزنم پایین کارم به این حالت و فیکس میشه. حالا نگاه میکنم هر چقدر که آسترین اضافه داره نسبت به رویم به این حالت یه پیلی میدم و این پیلی رو میخوابونم و میرم از داخل کارم رو میدوزم به این شکل. لبه کارم رو دوختم. حالا نگاه کنید اینجای کارم ببینید مثل یه پیلی میبینید اومد روی قسمت پایین کار اصلی و این پیلی تا انتهای پایین کارم ادامه پیدا میکنه. کلا این پیلی مثل بادخور میمونه. میبینید بادخور آسترم هستش. لبه کارم هم اتو زدم. ببینید از روی کار با اینکه آستر من رنگ متفاوته دیده نشه. حالا میریم سمت قسمت مخالفش که قسمت فارسی برمون بود. بچه‌ها ببینید آستر رو که بالاش فیکسه. خب من آستر رو میارم میذارم قسمت روی لبه کارم. ببینید این الان لبه کارم. انتهای قسمت چاکم رو زاپاسش رو روی آسترم مشخص میکنم. ببینید اینجاست. حالا اینجایی که با خط با خودکار حرارتی کشیدم این دومیه، انتهای اضافه چاکمه. خب روی آسترم مشخص میکنم. همینطور که میبینید باید این بره به این وصل بشه دیگه، ولی باید بره داخل. مثل این کار مثل این سمت از لبه نباید وصل بشه، باید بره داخل. پس اضافه داره. اضافه شو که بخوام بچینم 1 سانت زاپاس دوخت براش میذارم به لبه کار و بعد میچینم. تیکه بالای کار رو هم ببینیم، لبه بالای اضافه چاکم رو هم روی آسترین مشخص کردم. 1 سانت هم اینجا رو میام پایین تر. ببینید 1 سانت هم اینجا رو اومدم پایین تر و به این حالت برش میزنم. اضافه آسترم رو در میارم که بتونم به اون قسمت فارسی بر هم وصل بکنم. ببینید بچه ها حدوداً 1 سانت زاپاس دوختم میذارم و تا بالای قسمت ابتدای چاکم میبرمش. بعد از اینکه این قسمت رو بریدم حالا باید پایینش رو بیام به پایین لبه اصلی کارم وصل بکنم. 1 سانت هم این قسمت فارسی برم و باز گذاشته بودم برای دوخت. هر چقدر که این سمت کارم بادخور داره این سمت کارم هم همینقدر بادخور باید داشته باشه دیگه، درسته؟ خب من اومدم لبه کارم رو ببینید اون بعد از اینکه برش زدم 1 سانت اضافه آسترم رو به سمت داخل اتو زدم. این بالای کار رو هم این لبه اینجای کار رو هم برای اینکه بچه‌ها راحت بتونن بدوزن میبینید یه چرت کج دادم. اینجا رو اگر دقت کنیم میبینید این چرت رو، لبه گوشه رو یه چرت دادم و حالا این لبه رو بچه‌ها برمیگردونم اتو میزنم و به این قسمت وصل میکنم. فقط قبل از اینکه وصل کنم مثل سمت مقابل بچه‌ها اینجا پیلی میخوره. مثل این سمت که پیلی خورده بود این لبه کار رو هم پیلی باید بدید. اما پیلی اونور میرفت داخل دوخت، پیلی اینور داخل دوخت نمیره، به همین حالت میمونه. یعنی وقتی که بادخورم رو اینجا اتو زدم و گذاشتم مشخص میکنم که از کجا باید حالا دوخت بزنم. از لبه کار از اینجا دوخت میزنم و میرم تا بالای لبه چاکم و این قسمت پیلی به همین حالت میمونه. حالا میتونید این لبه رو پس دوزی بکنید یا اینکه اصلا همینجوری هم بمونه. فقط این سمت کار که میره داخل دوختتون. پس درست شد. اول اومدم لبه پایینی کارم رو بچه‌ها وصل کردم. بعد از اینکه لبه پایینی کارم رو وصل کردم اضافهش رو مثل این و اضافه بادخورش رو ببینید اتو زدم. خب اضافهش رو اتو زدم آوردم روی کار. لبه 1 سانتش رو هم اتو زدم به سمت بالا و حالا روی کار فیکسش کردم. بعد از اینکه این درز رو هم دوختین دیگه کارتون تمومه. الان نگاه کنی این دو تا سمت چاک ماست. اینم قسمت بالای چاک. قسمت بالاش رو یادتونه بچه‌ها یه چرت دادم، اضافه چرتشه که بعد قشنگ برمیگردونید به سمت داخل اتو میزنید. هم میتونید برید از داخل ببینید از اینجا برگردید برید داخل و این رو اول فیکسش کنید و بعد بیارید به لبه چاکتون دوخت بزنید. هم نه از همینجا هم میتونید بچه‌ها قشنگ یه پس‌دوزی تمیز بکنید و چاکتون به همین سادگی دوخته میشه و تموم میشه. این قسمت روی کارتون بچه‌ها اگه بشه یه 2 میل از این زیره بیشتر باشه کارتون قشنگتر میشه و تمیزتر میشه. اینم قسمت روی چاکمون بچه‌ها. من هنوز اونجاشو پس‌دوزی نکردم. به همین سادگی میتونید چاک آسترتون رو رلفتی بکنید. اینجا هم که معمولا ما یه دوخت کج به لبه چاکمون میزنیم که چاکمون رو نگه داره از بالا کاملا فیکس. این هم بچه‌ها قلفتی کردن چاک پشت پالتو. امیدوارم که مفید بوده باشه براتون و استفاده بکنید.